درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش با یکی دیگه از سری قسمت‌های ترید توسط نکات و الگوهای روانشناسی کندل ها محبوب ترین پلیلیست این کانال همراهتون هستم. میخوایم طبق روال چند تا ترید انجام بدیم و نکات و الگوهای آموزش داده شده رو با هم مرور کنیم. پس اگر دوست داشتید تا انتهای ویدیو من رو همراهی کنید. بسیار خوب، روی جفت ارز BNB در بازار OTC هستیم. تایم فریم کندل ها روی 1 دقیقه، تایم ترید روی 1 دقیقه شناور. یکی از عزیزان پیام داده بود که آخه اولیمپ که تایم شناور نداره. بچه ها این کلاک که اینجا هستش همون تایم شناوره. تایم ثابته و روی کویک که کلیک میکنید برای ترید های زیر 1 دقیقه هستش. برمیگردم اینجا، ببینید ساعت من هماهنگ میشه با ساعت بازار. خب همینطور که مشخصه روند نزولیه. میبینید ما های پایین تر از های قبلی داریم، 2 تا کندل کوچیکن، پس ما کل این روند رو یک روند اصلاحی در نظر میگیریم. خب نمیتونم وارد ترید لوور بشم چون سایه کندل دقیقاً روی لول روند نامبر بسته شده، اما از طرفی احتماله تکرار رفتار گذشته چارت در این محدوده و لول وجود داشت. ببینید به هر حال من اگر این رو رسم بکنم میتونید ببینید که این اتفاق رخ میده. در کنارش ما اینجا پوشای نزولی داشتیم به همراه کندل سیگنال روزاندیش، اما چون سایه کندل قرمز دقیقاً روی لول روند نامبر ما بسته شد و ریجکشن گرفت، ببین ورود به پوزیشن لوور با ریسک همراه بود. به خاطر همین من ترید نکردم، صبر کردم تا موقعیت بعدی. کندل ماربوزو در بین روند مومنتوم، پس میتونه باعث ادامه روند بشه. یادتون میاد در پلیلیست روانشناسی کندل ها متد 2022 در خصوص کندل های بازگشتی و کندل های ادامه دهنده صحبت کردیم و گفتم که اونجا وقتی کندل های مثل دوجی، اسپینینگ تاپ، همر، اینورتد همر و ماربوزو در بین روند قرار بگیرند میتونن باعث ادامه روند بشن و اگر روی لول قرار بگیرند میتونن باعث برگشتش بشن. ریجکشنی که کندل گرفته از این لوله و ربطی به شرایط کندل ماربوزوی ما نداره که گفتیم میتونه باعث ادامه روند بشه. اگر ثانیه آخر بسیار خوب. فرصت برای ورود به ترید از دست رفت تا من بخوام این قلم رو پاک بکنم. چه پوزیشن جذابی هم میشد. ما اینجا یک کندل روزاندیش در بین روند داریم، جذابترین الگوی معرفی شده در روزاندیش. از پایین فشار و ریجکشن نداره، در روند مومنتوم قرار داره. به همین دلیل کندل بعدی قرمز رنگ شده. خب من باز هم ترید لوور میگیرم، چون بذارید رسم بکنم که ببینید. نگاه کنید، سایه کندل
از لول سمت چپ عبور کرده. من اگر میانگین سایه ها رو بخوام رسم کنم این زون رو پیدا میکنم، اما همینطور که میبینید سایه کندل عبور کرده و از طرفی بچه‌های باهوش و حرفه‌ای چی داریم؟ ما اینجا یک گپ و فاصله تا لول داریم. به همین خاطر من وارد ترید لور شدم. نگاه کنید رفتاری که روند اینجا داشت باز هم تقریباً تکرار شد. اینجا رو ببینید، حتی خیلی وقتا در شکل و ابعاد کندل ها میتونه مشابه رفتار کنه. این ویژگی یک چارت سالم و نرمال برای ترید کردن هستش. این رو دارم میگم که نگید خیلی وقتا زمان ترید استاد میگه الان در بد مارکتیم، شرایط سخته، بازار آرام هم به این شکل ببینید پیدا میشه و میتونید ازش استفاده کنید. باز از لول ما عبور کرد. من ترجیح میدم در ادامه روند مومنتوم و روند نزولی وارد ترید لور بشم. عزیزان گپ و فاصله تا لول بعدی وجود داره. من اینطوری گپ رو مشخص کردم براتون. بله لولی هم اینجا دیدیم که افکتیو هم هست، اما کندل قرمز رنگ ما از لول ما عبور کرده و به خاطر همین من همجهت با روند مومنتوم، روند نزولی وارد ترید لور شدم. گپ و فاصله هم تا لول داریم. خب الان هم میتونستم ترید لور بگیرم، اما چرا وارد ترید نشدم؟ دلیلش رو قبلا براتون بارها توضیح دادم. عزیزان یکی از دلایلی که من یه مقدار سعی میکنم شمرده صحبت کنم اون هم این هستش که بچه ها ببخشید یک لحظه باید یک تماس مهم رو پاسخ بدم. خب خیلی از همگی پوزش میخوام، تماس مهمی بود باید پاسخ میدادم. داشتم این نکته رو توضیح میدادم که دلیل این که در یکی دو ویدیوی اخیر من سعی میکنم یه مقدار شمرده تر صحبت بکنم به خاطر بحث زیرنویس اتوماتیک ویدیوها در یوتیوب هستش که زمانی که تون صحبت میکنم خیلی کلمات رو درست تشخیص نمیده. چون خیلی از عزیزان گفتن که اگر ممکنه زیرنویس ویدیوها رو هم فعال بکنید و از طرفی توی این چند ماه اخیر خصوصاً کامنت های زیاد و دایرکت های زیادی از کاربران انگلیسی زبان یا خارجی داشتیم که درخواست کرده بودن که لطفاً سابتایتل انگلیسی ویدیوها رو فعال بکنید. به خاطر همین برای اینکه یوتیوب خیلی غلط غلوط کلمات رو ننویسه و چون فرصت این رو واقعا ندارم که خودم بخوام زیرنویس قرار بدم یا زیرنویس ها رو اصلاح بکنم، سعی میکنم که از این به بعد یه مقدار شمرده صحبت بکنم. اینجا رو داشتم توضیح میدادم که چرا وارد ترید لور نشدم با اینکه یک کندل بازگشتی در بین روند مومنتوم برای من تشکیل شده بود. ببینید بعد از کندل بازگشتی ما یک گپ بزرگ بین کندلی به وجود اومد. گپ ها خطرناکن. سعی بکنید همیشه وقتی گپ رو میبینید ترید نکنید، صبر بکنید ببینید مارکت چیکار میکنه، چون معمولاً بعد از پیدایش گپ چارت
یک تلاش برای پر کردن این گپ میکنه. گاهی وقتها هم گپ باعث ادامه روند میشه بچه‌ها. ما نمیتونیم بگیم پس این که گپ همیشه میتونه باعث ادامه روند بشه یا میتونه باعث تشکیل کندل غیر همرنگ بشه، اما طبق تجربه در 60 الی 70% موارد گپ باعث ادامه حرکت میشه. حالا نمونهش رو اینجا مثلا ببینید. گپ های بین کندلی خیلی زیادن. اینجا رو ببینید. یک گپ خیلی اینجا رو ببینید. الان حتی بین این دو کندل گپ وجود داره. بین این دو کندل گپ وجود داره. اینطوری بذارید بگم که گپ های کوچیک میتونه باعث ادامه حرکت بشه، اما گپ بزرگی مثل این باعث میشه کندل غیر همرنگ تشکیل بشه. پس به همین دلیل من وارد ترید نشدم. خب همچنان روند نزولیه و شتاب و مومنتوم در دست فروشنده ها. بذارید ببینیم کندل میتونه از این لو ظاهراً عبور کرده. من وارد ترید لوور شدم. اگر بیاد بالا ریجکشن بگیره از لول سمت چپ، من یک ترید دیگه میزنم. من با مارجین آف سیفتی وارد ترید دوم شدم. احتمال میدم که به حرکت نزولیش ادامه بده. دلیلش اینه که اولا روند ما یک روند نزولیه، قبلتر هم همینطور اینجا های پایین تر ساخته. کندل قرمز رنگ من از لول سمت چپ عبور کرده. ما اینجا چرخه بازگشت رو داریم. بعد از دریافت ریجکشن از ساپورت سمت قبل انتظار ادامه حرکت نزولی رو داشتم. اشکال نداره. یکی دیگه از فکت هایی که باعث شد ترید لوور بگیریم، ببینید الگوی پوشای نزولی و بعد کندل سیگنال لو پایین تر هم ساخته. باید به حرکت نزولیش ادامه میداد. روی ترید بعدی جبران میکنیم. من رقم تریدم رو افزایش میدم. خب برای این پوزیشن احتمال تشکیل کندل قرمز به خاطر ادامه حرکت نزولی و گپ تا لول وجود داره، اما یک الگوی کندل با دامنه وسیع هم تشکیل داده که میتونه باعث بشه در ثانیه های آخر کندل سبز رنگ بشه. چرا که کندل قرمز ما ببینید اگر بله کج کشیدم فکر کنم بچه ها. نه عبور نکرده بود. از لول سمت چپ گفتم عبور کرده سایه این کندل قرمز، اما عبور نکرده بود. صبر میکنیم تا کندل ها از این محدوده عبور کنن. بعد میتونیم همجهت با روند برای جبران دو پوزیشن قبلی وارد ترید بشیم. ما الان در یک کانسولیدیشن اریا قرار داریم. یکی از خطرناکترین محدوده ها برای ورود به ترید، به دلیل اینکه در کانسولیدیشن اریا الگوها و قوانینی که راجبشون صحبت کردیم در اکثر موارد کار نمیکنه و
میبینید در انتهای روند داره یک دیمند زون خریدارها ایجاد میشه. اگر از لول سمت چپ عبور بکنه و به سمت بالا شتاب بگیره، زون ما معتبرتر میشه بچه‌ها و بعد از برگشت به زون میتونیم با اطمینان بالایی وارد ترید بشیم. حالا من خیلی تو این بحث نمیخوام برم. داره از زون گذر میکنه. گپ و فاصله داریم تا لول فرش و لول زنده ما، اما سمت چپ گپ و فاصله داریم هنوز. میخوام با مارجین آف سیفتی وارد ترید هایر بشم. ریسک زیادی کردم. به دلیل چی بچه ها؟ به دلیل اینکه در کانسولیدیشن اریا هستیم. یعنی این رزیستنس وقتی قبلا چندین بار مانع از ادامه حرکت کندل شده، ممکنه الان هم با وجودی که ما های بالاتر داریم، یعنی سایه کندل سبز رنگ لول رو کراس کرده و گپ و فاصله هم تا لول داریم، وجود این رزیستنس در کانسولیدیشن اریا میتونست مانع از ادامه حرکت کندل بشه و کندل قرمز بسازه. همینطور که دیدید اولش هم کندل قرمز رنگ شد، بعد کندل سبز ساخت. حالا به این پوزیشن دقت کنید بچه ها. گاهی وقتا از برخی از عزیزان کامنت یا ایمیل دریافت میکنم، میگه من همه ویدیوهای شما رو دیدم، همه نکات رو، الگوها رو همه رو بلدم، ولی نتیجه نمیگیرم، یا 50-50 میشه، یا تو روز نتایجم راضی کننده نیستش. همیشه من تو ویدیوها راجع به تمرین براتون صحبت میکنم. میگم بچه ها تمرین زیاد به شما یاد میده که فکت ها و الگوهای مختلف رو مثل یک نوازنده حرفه‌ای ساز پیانو یا هر ساز دیگه‌ای در لحظه تشخیص بدید. ببینید این مثال رو بارها زدم برای بچه‌هایی که توی کانال قدیمی هستن، خیلی تکراریه. این که گفتم که شما مثلا با 2 سال پیانو تمرین کردن، 3 سال پیانو تمرین کردن نمیتونید مثل کسی که به هر حال 6 سال 7 سال داره پیانو میزنه ساز بزنید. به الان نمیخوام این مقایسه رو بکنم بگم تو باینری هم باید 6-7 سال کار کنی، نه، برای که پیانو همچین سازیه دارم راجبش میگم. اون وقتی میشینه یک نوازنده حرفه‌ای پیانو با تجربه چندین ساله، وقتی پای ساز میشینه یک نگاه به نوت میکنه، انگشتاش بدون اینکه بخواد فکر بکنه به سرعت روی کلاویه ها حرکت میکنه. ولی کسی که تازه یاد گرفته باید نگاهش به نوت ها باشه، دستش رو با دقت روی اکتاف ها جابجا بکنه، نوت ها رو پیدا بکنه. فرقش اینه وقتی تمرین به اندازه دارید ممکنه شخص اینجا میگه آقا ما اینجا لول داریم، اینم کانسولیدیشن اریا، خب اینجا کندل بعدی قرمز رنگ تا اینجا هم میاد پایین، خوشحاله، میگه به بچه تحلیلی کردم. بعد یهو میره بالا میگه خب دیگه کندل رو داره دستکاری میکنه دیگه، یعنی باید این کندل قرمز میشد، تحلیل من درست بود. گاهن هنوز از این حرفا میشنوم. خب حالا یه نکته، خود من هم یا وقتایی اشتباه تحلیل میکنم دیگه، مثل این پوزیشن 2 تا ترید لووری که از دست دادم، تحلیل من از دید خودم اشتباه بود. من نمیام بگم که من درست تحلیل کردم، اینجا کندل دستکاری شد که من 2 تا پوزیشن رو از دست دادم. نه، من اشتباه تحلیل کردم و همیشه وقتی این اتفاق میفته تو ذهنم به خودم میگم خب اشتباه کردی، دقت کن، شاید یک فکت و یه نکته رو ندیدی،
دقت کن. و در نهایت هم این که بچه ها همیشه حتی اگر تحلیل شما 100% هم درست باشه ممکنه مارکت برخلاف جهت تحلیل شما حرکت کنه. اما راهش چیه؟ راهش اینه که ما همیشه به دنبال برآیند مثبت هستیم، نه اینکه تمام ترید هامون پشت هم به سود بسته بشه. تریدر خوب همیشه به دنبال برآیند مثبته. سوالی که بچه ها از من میپرسن که آقا شما همیشه تریداتون همیشه به سود بسته میشه؟ نه، تو ویدیوها میبینید گاهی شده تو یک ویدیو من 10 تا ترید انجام دادم 4 تاش ضرر بوده، 6 تاش. یعنی وقتی موجودی من رو آخر ویدیو نگاه کردید دیدید مثلا یر به یر بودم یا مثلا 1% اضافه شده. اهمیتی نداره، مهم اینه که در بازار بمونی با برآیند مثبت. الان زیاد صحبت کردم، یه عده الان ویدیو رو ول میکنن میرن. خب رقم تریدمون رو برگردونیم. نمیشه ترید هایر بگیریم. چرا؟ خیلی بد به اینا همیشه بچه ها دقت داشته باشید. ببینید بدن این کندل کجا بسته شده. خب این برای من یک هشداره. وقتی میبینم که کندل سبز دقیقاً از سایه این کندل ریجکشن دریافت کرده. حالا وقتی به گذشته رو نگاه کنیم میگی ای بابا چه خبره، ما اینجا چه لولی داشتیم، ما اینجا لول قدرتمندی داشتیم، حتی اینجا فیک بریکات اتفاق افتاده. ولی من با همین سایه فهمیدم دیگه که اینجا خطرناکه. چرا خطرناکه؟ چون کندل سبز با قدرت، با اینکه از پایین سایه بزرگ داشت بالا رفت ولی دقیقاً بدنش روی این لول بسته شد. گپ بین کندلی رو به پایین، بذارید کندل بره بالا ریجکشن بگیره، با مارجین آف سیفتی اگر بشه ترید لوور بگیریم. خب بعد از دریافت ریجکشن من ترید لوور رو گرفتم. توقع دارم که لول باعث بشه کندل قرمز رنگ بعدی تشکیل بشه، چون هنوز تا این لول گپ و فاصله داریم. یعنی میتونه یک الگوی دابل تاپ برای من بسازه. بیا پایین. خب نشد، اجازه نداد. گپ بین کندلی، نکته‌ای که همین الانم بهتون گفتم که بچه‌ها خطرناکه. اینجا اشتباه من بود، بهتر بود ترید نمی کردم و دوباره یک گپ و پرش به سمت پایین. بذارید یک جفت ارز دیگر رو هم نگاه کنیم. چون احساس کردم که BNB، ببینید روی دوج کوین که کلیک میکنم اتوماتیک میشه 5 ثانیه. من این رو روی تایم شناور قرار میدم. بعدی اتریوم هم شد 5 ثانیه. چیزی که میبینیم روند نزولی هستش. لوی بالاتر نسبت به کندل قبلی ساخته. کندل اینورتد همر روی لول، ولی چون روند نزولیه من ترید هایر نمیگیرم. سعی میکنم در خلاف جهت روند ترید نکنم. ببینید اتفاق رخ داد ولی روی این کندل، همون چیزی که ما اینجا وارد ترید شدیم به خاطرش اینجا رخ داد، چون این لول قاعدتا نباید اجازه ادامه حرکت میداد. اگر این کندل عبور بکنه با خریدارها همراه میشیم، اگر موفق نشه باید منتظر ورود به پوزیشن همجهت با فروشنده ها باشیم. ظاهراً خریدارها
در روند ایجاد شده قدرت دارن. بچه‌ها ببینید ما اینجا یک مومنتوم داریم. هنوز کندلی تشکیل نشده که بتونه برای من سوینگ بسازه. چرا کندل قرمز رنگ شد؟ چون کندل ها از لول عبور کرده بودن من وارد ترید نشدم، ولی باز اینجا ما یک الگوی کندل با دامنه وسیع داریم. کندل اول قرمز، دومی سبز، سومی قرمز. چرا ترید نکردیم؟ چون گفتم از الگوها در جهت روند استفاده کنید. منتظرم ریجکشن بگیره. خیلی بد جایی وارد ترید شدم. من اینجا میخواستم ترید کنم. انتری پوینت من انتری پوینت خوبی نبود. چرا ترید هایر؟ چون کندل بازگشتی از لول من ریجکشن دریافت کرده. چون روند یک مومنتوم پرقدرته. این کندل های قرمز بین کندل های سبز حل میشن، یعنی در نهایت ما در یک مومنتوم قرار داریم و کندل قرمز نتونست از این لول عبور بکنه. وقتی این حالت رو دارید بچه‌ها مثل یک فنر، مثل یک منجنیق در نظر بگیرید این ریجکشن رو که باعث پرتاب کندل و ادامه حرکت میشه. خب این رو هم دوست دارم هایر بگیرم با اینکه یک مقداری عجولانه هستش. چرا ترید هایر؟ این کندل بعد از یک محدوده ساید تشکیل شده و رزیستنس ما رو از بالا شکسته. راجبش صحبت کردم. 2 تا اسم میتونیم اینجا بهش بگیم. یک، کندل مومنتوم، راجب ویژگی های صحبت کردم. و 2، از اون جذابتر چیه؟ این کندل روزندیش. بعد از یک کندل بازگشتی در ادامه روند مومنتوم تشکیل شده. گپ و فاصله تا لول بعدی وجود داشته. به همین خاطر وارد ترید هایر شدم. بسیار خوب عزیزان، تا همینجا کافیه. صحبت ها رو هم وسط ویدیو کردم. مراقب خودتون باشید. تمرین رو فراموش نکنید. شما بهترینید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.